سلام، وقت بخیر. ما یک اپلیکیشن بلیزوری اینجا داریم که احراز هویت از طریق کوکی انجام میده. این اپلیکیشن بلیزوری ماه. من الان یوزرنیم پسورد رو میزنم و وارد میشم. خب قابلیت افزودن داره، حذف داره و ویرایش. ما میخوایم ببینیم که توی این ویدیو چطور میتونیم یک قابلیتی به این اپلیکیشن بلیزوریمون اضافه بکنیم که توسط نرم افزارهای خارجی مثل این ویندوز فرم هم بتونن به این سیستم دسترسی داشته باشن، به دیتا این اپلیکیشن ما دسترسی داشته باشن. در اصل میخوایم در کنار آتنتیکیشن کوکی یک آتنتیکیشن JWT هم اضافه بکنیم و ویندوز فرممون رو طراحی بکنیم که از این JWT برای گرفتن داده از سرور بلیزورمون استفاده بکنیم. من اینجا 3 تا پروژه دارم که با همدیگه کار میکنن. اولین پروژه بلیزور سرور من هست. پروژه بعدی یه پروژه ویندوز فرم من هست که قرار از JWT استفاده بکنه برای گرفتن داده، و پروژه وسطی یک پروژه شیرد پروژه هست. هدف این پروژه چیه؟ که یه سری کلاسی که توی هر دو تا پروژه نیاز هست رو ما اینجا قرار میدیم و رفرنسش رو به بقیه میدیم. این دو تا کلاس چیه؟ یکی کلاس پرسونل رسپاند هست که در اصل برای گرفتن داده پرسونل هست، همون داده‌ای که قراره از بلیزرمون بگیریم. در از سرورمون میاد این داده رو میفرسته سمت کلاینت و کلاینت هم این داده رو میگیره. هر دو طرف نیاز به این کلاس دارن. یه دونه کلاس دیگه اونم کلاس یوزر پس هست برای اینکه کلاینتمون بتونه یوزرنیم پسورد رو پست بکنه سمت سرور و سرور هم از طریق این کلاس میاد داده رو میخونه. اولین کاری که ما باید بکنیم اینه که بریم بلیزور سرورمون رو تنظیم بکنیم. چطور تنظیم بکنیم؟ اولین قدم اینه که بریم APIش رو فعال بکنیم. چرا باید فعال بکنیم؟ چون قراره ویندوز فرمون از API استفاده بکنه که این JW توکن رو لاگین بکنه، بگیره و بعد گت کنه و دیتا رو از دیتابیس بلیزورمون بگیره. برای فعال سازی API توی بلیزور ما قبلا گفتیم اول باید سرویسش رو اد بکنیم. سرویس add controller سرویسش رو اد میکنیم و بعدش میایم میدلویر رو اد میکنیم. اگر نمیدونید میدلویر چیه، ویدیوی میدلویر رو میذارم بالا یا توی دیسکریپشن میتونید ببینید. به این شکل میشه اپ مپ کنترلر، اینجوری مشخص میشه. اگه کنترل باشه میفرسته سمت کنترل ها. فقط توجه داشته باشید که حتما بعد از آتنتیکیشن و اتورایزیشن باشه تا عملیات اتورایزیشن توی کنترل هم اعمال بشه. ما توی پروژه بلیزورمون الان 2 تا کنترل اینجا داریم. یه دونه برای لاگین کردن و دادن JWT به اپلیکیشن هایی که میخوان JWT بگیرن و از JWT استفاده بکنم که در اینجا مثالش ویندوز فرم هست. و کنترل بعدی که کنترل احراز هویت شده هست، یعنی نیاز هست که حتما احراز هویت شده باشه که بشه بهش دسترسی داشت. برای همین اینجا آتورایز گذاشتیم. اپلیکیشنی که میاد دیتا رو از دیتابیسمون میگیره، تبدیلش میکنه به رسپاند و میفرسته سمت کلاینت. ما الان همه عملیات رو انجام دادیم. اما توی آتنتیکیشن هم من قبلا توی ویدیو JWT گفتم که چطور JWT رو میتونیم بسازیم. اگر ندیدین حتما برین ببینید. من اینجا اول یوزرنیم پسورد رو چک میکنم. اگر اوکی بود JWT رو درست میکنم با 2 تا کلیم نام و چنل درستش میکنم از طریق الگوریتم اچمک شای 256. از طریق یک کلیدی که توی کانفیگوریشن درستش میکنم، یه ایشیو رو یه آیدنس بهش میزنم و بعد میفرستم سمت کلاینت. اگر نمیدونید اینا چیه برید ویدیوی JWT رو ببینید. اینم کلید من هست که توی اپ ستینگم گذاشتم. از طرف سرور الان تقریبا تنظیماتمون کامله. حالا میریم توی بحث ویندوز فرممون. الان ویندوز فرممونه و میخوایم الان لاگینش رو پیاده سازی بکنم. الان ویندوز فرم من خامه، فقط یه یو آی داره و هیچ کدی پشتش نداره. من الان لاگین رو میزنم که الان میخوام کداشو بذارم. اول من نیاز دارم به یک HTTP کلاینت به اسم کلاینت به نام HTTP کلاینت. توی لاگین باید چیکار بکنه؟
توی لاگین باید این یوزرنیم و این پسورد رو بگیره، تبدیلش کنه به این کلاس یوزر پس که یه دونه پروپرتی یوزر پس داره و بعد پستش بکنه سمت API هم. چرا پست باید بکنه؟ چون API من که اینجا درستش کردم از نوع لاگینه، گفتم یوزر پس رو بگیر از بادی و از طریق HTTP پست، پس باید پست انجام بشه. حالا چطور پست انجام میشه؟ خیلی ساده است. میگیم کلاینت دات، ببینید پست از جیسون اسینک داره، میگه من یه چیزی رو تبدیل میکنم به جیسون و میفرستم. یه کلاسی رو بهش میدید، آبجکتی رو بهش میدید، تبدیل میکنه به جیسون و میفرسته سمت سرور. الان میگه اون نوع کلاستون چیه؟ نوع کلاس هم همین یوزر پس پست هست. بعد میگه اون آدرسی که میخوای بفرستی چیه؟ آدرسی که میخوای بفرستیم رو من یه بار اپلیکیشن رو ران میکنم که آدرسش رو در بیاریم. من اینو کامنت میکنم که ارور نده. خب این آدرسشه، من همینو کپی میکنم، میگم بفرست سمت این رو. حالا میگه اون آبجکت تو به من بده، آبجکتی که بر مبنای این کلاسه. پس یه آبجکت باید بر مبنای این درست بکنم، میشه نیو یوزر پس که دوتا پروپرتی داشته. یوزر نیم هم چیه؟ یوزر نیم همون txt یوزر است دات تکست. پسورد هم چیه؟ اون txt پسورد است دات تکست. اینو پست میکنم. نتیجهش چیه؟ نتیجهش یه دونه HTTP respond message. پس اینو توی HTTP respond message میدیدم، پس میشه HTTP respond message. از نوع تسک هم بود دیگه، درسته؟ مثلا میشونم respond، چون از نوع تسک await فراموش نشه. الان نتیجه ریخته میشه توی respond. حالا این رسپاندمون یا اوکیه، یعنی یا سرور جواب اوکی داده و JWT رو بهمون داده، یا حالت دیگه ایه. پس اینجا باید چک بکنیم. میگیم اگر رسپاند داد، ببینید اینجا چیز داره is success status code، یعنی همون کد 200 اوکی. اگر بود که میاد JWT رو میذاره، اگر نبود بیاد چیکار بکنه؟ اگر نبود میگه مثلا message box dot show. اگر بود بیاد چی کار بکنه؟ خب طبیعتا JWT رو الان باید بخونیم دیگه، درسته؟ پس میشه string JWT مساوی است با respond.content.read as string async هست، چون async await فراموش نشه. الان من JWT رو گرفتم و ریختم توی استرینگی به نام JWT. حالا باید با این چی کار بکنم؟ باید توی هیدر این کلاینت قرارش بدم که هر موقع با این کلاینت دوباره خواستم یه ریکوستی بفرستم، این JWT هم همراهش بفرسته، درسته؟ و یادتون باشه HTTP کلاینت باید همیشه بیشترین طول عمر رو داشته باشه. برای این مباحث که هیدری اعمال میشه یا هر چیز دیگه، خودش مدیریت میکنه و اونو دوباره برای سرور ارسال میکنه. پس میشه کلاینتمون دات، ببینید هیدر دیفالت ریکوست هیدر داریم، یه دونه آتورایزیشن داره مساویه با نیو، یه اسکیما رو بهم بده. اسکیما ما توی JWT بیرر هستش، اگر نمیدونید چرا بیرر هست اینا، ویدیو JWT رو ببینید. و بعدش میگه اون توکنه رو به من بده که توکنمون همین JWT هست که گرفتیم. الان HTTP کلاینت ما مجهز به JWT، حال هر ریکوستی که میخوایم بفرستیم این توکن هم باهاش ارسال میشه. این عملیات لاگین. و بعدش که کار انجام شد یه پیام به کاربر بده که بدونه که اوکیه، میشه لاگین. خب بریم چکش بکنیم. من الان رام میکنم، خب میزنم یوزر 1 و پس رسپاند اوکیه. آها سمت API آت نفرستادیم و سمت لاگین افتاده. بعد API آت دیگه، آدرس آتمون چی بود؟ آدرسش کنترل بود دیگه، درسته؟ کنترل یعنی این میشه آدرسش. یک بار دیگه تستش میکنیم. خب تا اینجا اوکی. الان JWT رو ما اینجا داریم. اینجا رو نگاه بکنید، این JWT من مقدارش رو بر میدارم که یه کاری باهاش ما داریم اینجا. خواهیم بریم چکش بکنیم. اینو من برداشتم. خب الان پس لاگینمون داره کار میکنه. حالا میخوایم اینو بریم تستش بکنیم، ببینیم آیا این توکن رو بفرستیم سمت
سرورمون چه رفتاری داره. ما هنوز توی سرور هیچ کانفیگ JWT نزدیم، فقط JWT رو ساختیم و به کاربر دادیم، ولی برای احراز هویت هیچ کانفیگی نزدیم. بریم تستش بکنیم. من یک بار دیگه لاگین میکنم، میریم توی ویژوال استودیو. اینجا API مون get data بود، درسته؟ اینجا هیدرش رو آتوریزیشن میذارم، نمیزنم بیرر و توکن رو میفرستم. ببینیم چه اتفاقی میفته. ببینید پیام اوکی اومد، تو چی داد به من؟ به من پیج لاگین رو داره میفرسته. چرا؟ چون تشخیص داد که من احراز هویت نشدم. چرا نشدم؟ چون دارم JWT میفرستم و هیچ JWT خب طبیعتا تعریف نشده سمت سرور و میاد دوباره منو میفرسته سمت لاگین پیجم. یعنی همون رفتار کوکی تور داره به من انجام میده، با من رفتاری رو داره انجام میده که یک احراز هویت کوکی داره انجام میده. حالا من چطور این رفتار JWT رو برای سرورم اوکی بکنم، یعنی هم کوکی باشه و هم JWT باشه؟ کافیه بریم توی سرورمون، یعنی اپلیکیشن سرورمونه، یه دونه نوگت پکیج نصب کنیم به نام JWT. این اسم کاملشه. اینو ما باید نصب کنیم برای احراز هویت از طریق JWT. من اینو نصب میکنم. بعد از نصبش اینجا که اد کوکی انجام شد، حالا باید بزنیم add JWT بیرر، یعنی هم کوکی رو دارم اعمال میکنم و هم JWT. خب طبیعتا همینطور که داخل اد کوکی یه دونه اسکیما باید بهش بدید، اینجا هم یه دونه اسکیما باید بهش بدید. حالا یا میتونید بزنید بیرر یا میتونید بزنید JWT بیرر دیفالت دات authentication اسکیم، که طبیعتا این همون واژه بیرر هست، یعنی چیز خاصی نیست. ببینید یه کانست استرینگه که همون مقدار بیرر رو داره، چیز خاصی یا میتونید دستی بنویسید بیرر. الان من این اضافه کردم. حالا میریم سراغ تنظیماتش که چطور بیاد این توکن رو تنظیم بکنه. مهمترین چیزی که شما باید ست بکنید توکن ولیدیشن پارامتر هست که با این پارامترهایی که الان میخوایم اینجا بهش بدیم میره توکن رو ولیدیت میکنه. مساوی است با نیو. خب اینجا مهمترین چیزش ایشوئر ساینینگ کی است. اگر نمیدونید اینا چیه، حتما ویدیو اتنتیکیشن و JWT رو ببینید. نیو سیمت سکیوریتی کی encoding.utf-hash.get_byte. حالا میگه اون کلید تو به من بده که تبدیلش کنم به بایت و تبدیلش کنم به یه سیمتریک کی. میشه builder.configuration. همینجا میتونیم کی رو بهش بدیم. من آمدم این کی که توی اپ ستینگ هم هست رو بهش دادم به این شکل. خب تمام. الان تنظیم کردیم و گفتیم که چطور بیاد ساینین رو انجام بده. یک بار دیگه میریم تستش میکنیم ببینیم آیا اصلا ران میشه یا نه. خب طبیعتا الان به ما ارور میده، دلیلش هم الان بهتون میگم. ببینید اینجا به ما ارور داد. در اصل داره میگه شما دو تا روش احراز هویت برای من معرفی کردی، یه روش کوکی و یه روش JWT. حالا باید چون دوتا هست، حالا باید به من بگی که اصلیش کدومه، دیفالتش کدومه. پس اولین نکته برای بیش از دو روش احراز هویت اینه که شما اینجا باید بهش بگید که دیفالت اسکیما اتنتیکیشن شما چیه، اینه یا اینه. اینجا اسم چیز بود دیگه، درسته؟ شما میتونید سه نوع اتنتیکیشن مثلا کوکی بذاری، دو مدل JWT بذاری با اسمهای مختلف، با اسکیماهای مختلف، ولی اینجا باید یکیشو دیفالت قرار بدی. اصلی ترین روش اتنتیکیشن ما چون پیج بلیزوری هست و تمام پیجای ما بر اساس کوکی داره کار میکنه، پس دیفالت ما اینجا میشه کوکی و این JWT ما در از آپشنال هست. اوکی؟ پس من دیفالتش رو گذاشتم
کوکی. الان رانش بکنم اجرا میشه. اوکی الان داره کار میکنه. من لاگینم میکنم. این الان داره با کوکی کار میکنه. اوکی. خب حالا ما میخوایم برای تست این که همه کارمون درست انجام شده یا نه این کنترلر get دیتا که آتورایز شده رو از طریق وین فرممون صدا بکنیم. اون تا قبلش این کوکی که من کپی کردم رو میخوام باهاش تست بکنم دیگه، درسته؟ فقط من قبلش میخوام این توکنه رو در واقع نامعتبرش بکنم که ببینم اگر نامعتبر باشه چه اتفاقی میفته. پس میام تو این سایت، اینجا کوکی که کپی کردم رو میذارم. خب اینم مثلا یه مقدارش رو عوض میکنم، مثلا عباس حسن‌زاده رو میکنم جعفر. ببین کوکیم عوض شد با یک کلید دیگه. اوکی الان این کوکی این JWT دیگه نامعتبره. اینو میخوام بفرستم سمت سرور که ببینیم چه رفتاری داره. خب من اینجا میام، اینجا بیررم و get دیتا، اینجا بیررم رو میذارم، اینو گوشم. اوکی ما اون موقع اینو زدیم، ما رو فرستاد تو صفحه لاگین. الان باید بزنیم، باید چه اتفاقی بیفته؟ باید یه ارور آن اتنتیکیشن به ما بده دیگه، درسته؟ ولی باز داره ما رو میفرسته سمت لاگین. عملا داره رفتار دوباره کوکی تور برای ما داره. من اگه یک کوکی معتبر هم بفرستم همین اتفاق میفته. ببینید من دوباره یک کوکی معتبر درست میکنم. کوکی معتبر رو دارم دیگه. این اولیه کوکی معتبر، اینم من باز بفرستم، بازم ببینید صفحه لاگین رو داره میفرسته. یعنی عملا هیچ احراز هویتی از نگاه ASP.NET هنوز برای ما انجام نشده وقتی داریم میریم سمت این API، این آتورایزیشن. چرا این اتفاق میفته؟ چون که ما دیفالت احراز هویتمون رو گذاشتیم روی کوکی و طبیعتا داره عملیات کوکی رو اینجا انجام میده. وقتی کنترلر میخواد بیاد این تو، میره از تنظیمات کوکیمون استفاده میکنه. یعنی این صفحه لاگین پیج رو دوباره میبینه کوکی وجود نداره و میره این لاگین پیج رو به کاربر دوباره میخواد بده. من میخوام بگم که بیای از این استفاده کن. من میگم وقتی که میخواد بیاد توی این کنترلر، برو از JWT استفاده کن. باید چیکار بکنم؟ اینجا توی آتورایزیشن یک گزینه‌ای به اسم Authentication Schemes که شما باید بگید وقتی این احراز هویت برای این کنترلر یا API داره انجام میشه، از چه اسکیم احراز هویتی باید انجام بشه. من اینجا میگم Authentication اسکیمم باشه JWT default authentication. اینجا بهش گفتم اگر میخوای چک کنی که آیا یک ریکوستی اومد سمتت احراز شده هست یا نه، برو از اسکیم JWT استفاده کن. چرا همچین چیزی رو گذاشتم؟ چون اینجا هم همینو گذاشتم دیگه، درسته؟ اینجا هم همینو گذاشتم. هر واژه‌ای که من اینجا توی JWT گذاشتم به نام اسکیمی که این داره تنظیماتش رو اینجا دارم انجام میدم، اون برم باید همینو بزنم. یعنی تو هر کنترلری که میخوام از این استفاده کنه باید همینو بزنم. الان دیگه مشکلمون حل میشه و توکنمون معتبره. ببینید خب من یک بار دیگه اینو میفرستم. الان دیگه آن آتورایز داره میده. ببینید دیگه من رو تو صفحه لاگین نمیفرسته. میریم یک توکن دیگه ازش میگیریم، بازم اتنتیکیشن. ببینید الان دیگه خطای JWT تور به من داد دیگه، من سمت لاگین نفرستاد و اینجا خطاشو زده دیگه. میگه the audience Abbas is invalid. من آدینس رو اینجا تعریف نکردم. احتمالاً توی تنظیماتی که اینجا داریم توی JWT اینجا باید بگیم، اینجا بگیم که valid audience Abbas valid issuer Abbas. چرا اینو میزنم؟ چون توی JWT این کارو کردم. ببینید اینجا ایشوئر و آدینس هم عباس، اونورم باید بگم ایشوئر و آدینس valid هم همیناست دیگه، درسته؟ یک بار دیگه رانش میکنم. یه توکن هم معتبر هست چون یه روز اعتبار داره. الان ببینید اوکی شد و رسپاندم
اومد یه دونه آبجکت پرسونال به من برگردون با قابلیت که الان JWT من معتبر هست و همزمان کوکی هم معتبر هست. اوکی، همزمان کوکی هم معتبر هست. حالا توی ویندوز فرم ما کار رو تموم میکنیم، یعنی توی این get دیتا بعد از اینکه لاگین انجام شد باید چه کار بکنه؟ خیلی ساده است. میگیمش که و result مساوی است با کلاینتمون الان هیدر اتنتیکیشن رو داره دیگه، چون توی لاگین این کار رو انجام دادیم. دات get from json async به عنوان یک لیست پرسونل رسپان قراره بگیره چه آدرسی رو؟ این آدرس رو. طبیعتا چون async هست اویت فراموش نشه و بعدش توی دیتا گریدمون دیتا گریدی که توی ویندوز فرمه میگیم دیتا سورس مساوی است با ریزالت. توی ویندوز فرم هم که نمیدونم حالا در جای هست یا نه این دیتا گریدمونه برای اینکه نظیر به نظر این ستون ها بشینن سر جاشون، یعنی اون دیتا که داریم باید این کالوما رو دقیقا هم نام یه پروپرتی داره به نام دیتا پروپرتی نیم، این باید هم نام اون پروپرتیه باشه که میخوایم تو اون ستون بشینه. مثلا کد ملی پروپرتی ما اینجا کد ملیه، باید اون ستون هم دقیقا همون نام باشه. الان یک بار دیگه تستش میکنیم، عملیات لاگین رو انجام میدیم. user1 pass لاگین. الان get data، ببین دیتا رو گرفت. الان من دوباره تو وب لاگین میکنم، من اینو حذف میکنم، دوباره یه دیتا میدم. ببین الان خالی، یه دونه اضافه میکنم باز کد ایزی ام اس، نوع شخصم حقیقی ذخیره، دوباره get دیتا. ببینید الان من سرورم رو به سرویس های خارجی متصل کردم. خسته نباشید تا ویدیو بعدی.